بی‌رحم‌ترین حیوان زمین. به نظرتون بی‌رحم‌ترین موجود زمین چی میتونه باشه؟ حیوانی که دندون‌های تیز و فک قوی داره که میتونه استخوان آدم رو به راحتی خورد کنه. خیلی هاتون الان میگید شیر، پلنگ، ببر یا حتی گرگه، ولی نه، دارید اشتباه میکنید. هیچ کدوم از اینها به بی‌رحمی اون حیوان نمیرسن. میدونم الان ذهنتون درگیره. پس چه حیوانیه؟ اگه میخواید بدونید بی‌رحم‌ترین حیوان زمین چیه، حتما تا آخر ویدیو رو ببین. سلام، اینجا دیسلون هست و توی این ویدیو بی‌رحم‌ترین حیوان زمین رو میبینید. قبل از اینکه بریم ادامه ویدیو، حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب و زنگوله بغلش رو فعال کنید. بریم سراغ ویدیو. این حیوانات خطرناک و بی‌رحم به شکل گروهی زندگی میکنن و تو 95% موقع‌ها از حیواناتی که خودشون شکار کردن تغذیه میکنن. اونها به طور عادی تو تاریکی شب یا اول صبح شکار میکنن و روز تو لونه‌شون استراحت میکنن. این حیوان به این دلیل بی‌رحم‌ترین حیوان زمین شناخته شده، چون که وقتی حیوانی رو شکار میکنه اون رو زنده شروع میکنه به خوردن، در حالی که فعلا نمرده و داره نفس میکشه و این خیلی چیز ترسناک و دردآوریه. این حیوانی نیست جز کفتار. باستانشناسان میگن که اسکلت ها و فسیل های زیادی تو سراسر دنیا شناسایی شده که بیشتر اونا منقرض شدن. تنها گونه باقی مانده از کفتارهای سگ مانند گرگ خاکی هست که حشره‌خوار بوده و کفتار راه، کفتار خالدار و کفتار قهوه‌ای از گروه کفتارهای استخوان شکن و همگیشون گوشتخوار هستند. زیستگاه کفتارها قاره‌های آسیا و آفریقا هست. 3 گونه دیگه کفتار یعنی کفتار خالدار، کفتار قهوه‌ای و گرگ خاکی فقط در صحرای جنوب آفریقا زندگی میکنن. کفتارها بیشتر تو مناطق خشک زندگی میکنن. اونها خیلی کم وارد جنگل میشن و از جنگل‌های بزرگ دوری میکنن. سیستم گوارش این جونورها مایعات اسیدی مختلفی داره که به راحتی میتونه دندون، شاخ، استخوان و حتی مار سمی رو هم بخوره و هیچ مشکلی براش پیش نیاد. کفتارهای راه و قهوه‌ای وقتهایی که توسط جونورهای دیگه مثل شیرها یا سگها تهدید میشن معمولا خودشون رو به مردن میزنن، اما کفتارهای خالدار اینجوری نیستن و با اونها مبارزه میکنن. همچنین کفتارهای خالدار سر و صدای زیادی دارن و میتونن انواع مختلف صداها رو در بیارن. دمتون گرم که تا آخر این ویدیو نگاه کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب و زنگوله بغلش رو فعال کنید. تا ویدیوهای دیگه، خداحافظ.